سلام بر شما. ساعت 14 به وقت تهران، بیننده و شنونده ایران اینترنشنال از استودیوی لندن با من فرهناز اسفند هستید. سرخط خبرها. نظرسنجی گمان درباره نگرش ایرانیان به انتخابات. 77% مردم در انتخابات شرکت نمی کنند. 75% شهروندان به جمهوری اسلامی نمی گویند. آزادی حقیقی در این کشور است و در این نظام. بی‌توجهی رئیس جمهور ایران به مشکلات اقتصادی در مراسم حکومتی 22 بهمن. رئیسی مدعی شد گذشت زمانی که برای یک اعلامیه فرد را هفته‌ها شکنجه می‌کردند. بنابراین ما به مردم ایران می‌گوییم ایالات متحده به حمایت از شما در مبارزه برای آینده آزاد و دموکراتیک ادامه خواهد داد. پیام آمریکا برای حمایت از مردم ایران همزمان با سالگرد انقلاب 57. واشنگتن تاکید کرد به افشای نقض حقوق بشر و مقابله با ناقضان آن در جمهوری اسلامی ادامه می‌دهد. همچنین در ادامه برنامه‌های این ساعت، افزایش نگرانی بین‌المللی از حمله گسترده اسرائیل به رفح. نتانیاهو می‌گوید وارد رفح نشویم بازنده جنگ خواهیم بود. بر اساس نظرسنجی جدید مؤسسه گمان، 75% ایرانیان تأکید کردند در صورت برگزاری رفراندومی درباره جمهوری اسلامی پاسخ آنها نه به جمهوری اسلامی است. 16% شهروندان هم اعلام کردند در چنین رفراندومی به جمهوری اسلامی رأی آری می دهند. 9% هم گزینه و پاسخ نمیدانم را انتخاب کردند. بر اساس نتایج این نظرسنجی، 77% شهروندان گفتند در انتخابات پیش رو در اسفند ماه شرکت نمی کنند و تنها 15% برای رأی دادن اعلام آمادگی کردند. 8% هم گفتند هنوز برای شرکت در انتخابات تصمیم نگرفتند. 40% از افرادی که در این نظرسنجی شرکت کردند خواهان براندازی نظام جمهوری اسلامی هستند و آن را پیش شرط هر تغییر سیاسی در ایران می دانند. گذار از جمهوری اسلامی و ایجاد تحولات ساختاری نیز خواسته 25% از شهروندان است. 11% افراد اما خواستار حفظ اصول و ارزش‌های انقلاب و سیاست‌های نظام و رهبر جمهوری اسلامی شدند. 9% از شرکت کنندگان در این نظرسنجی هم از اصلاحات تدریجی در چارچوب نظام سیاسی حمایت کردند. بر اساس نتایج این نظرسنجی، 65% از کسانی که برای نخستین بار مشمول رأی دادند هستند هم در انتخابات اسفند ماه شرکت نمی کنند. همچنین حدود 40% از افرادی که در انتخابات گذشته رأی دادند درباره شرکت در انتخابات تغییر نظر داده و گفتند این بار رأی نمی دهند. آسیه امینی تحلیلگر مسائل اجتماعی از نروژ همراه ما هستند. خانم امینی، داده های این نظرسنجی درباره نگرش شهروندان به جمهوری اسلامی، گرایش سیاسی اونا و راه های ایجاد تغییر چه نکات مهمی برای شما داشت؟ درود به شما و همه بیننده های این برنامه. ببینید، اول باید این نکته اشاره بکنم که اهمیت این نظرسنجی مؤسسه گمان از این نظر هست که ما در داخل ایران هیچ مکانیزمی برای افکارسنجی و نظرسنجی مردم در حوزه های اجتماعی و سیاسی نداریم. حتی به طور مثال خبر آنلاین یک نظرسنجی خیلی ساده برگزار کرده بود و نتایج اون رو اعلام کرده بود، ولی یک روز بعد ناچار شدن که این خبر رو حذف بکنن. در چنین شرایطی داده های نظرسنجی این در واقع تحقیق مؤسسه گمان رو اگر با واقعیت های اجتماعی تطبیق بدیم تا حد زیادی اعتبار اون ثابت میشه. به طور مثال در اگر جمعیت واجد شرایط و واجد شرایط برای شرکت در انتخابات حدود 60 میلیون نفر تخمین زده میشه
میشه، بین 58 تا 60 میلیون نفر تخمین زده میشه. از این تعداد ما در انتخابات پیشین کمترین میزان مشارکت در انتخابات رو داشتیم که به گفته وزیر کشور 42% بود، یعنی حدود 24 میلیون نفر شرکت کرده بودن. تازه اگر بخوایم به اون آمار دولتی و حکومتی اعتماد بکنیم، با این حساب مؤسسه گمان ادعا کرده که 39% از کسانی که قبلا شرکت کرده بودن حالا تمایلی به شرکت ندارن. این با ریزشی که ما در اخبار می‌بینیم، در اتفاقاتی که در 2 سال گذشته در ایران رخ داد و عواقب اون در جامعه ایرانی کاملا مشهوده، شرایط اقتصادی مردم، معیشت مردم، همه اینها نشون میده که میشه به این آمار اعتماد کرد و تا حد زیادی با واقعیت‌های اجتماعی که در اخبار منتشر میشه تطبیق داره. درباره چگونگی مشارکت در انتخابات که بهش اشاره کردین، ارزیابی شما به طور کلی از این موضوع چیه؟ این چه چیزی رو در دل جامعه داره نشون میده؟ ببینید، چند نکته داره که این اهمیت داره. یکیش میخوام به این رأی اولیه ها اشاره بکنم، کسانی که ما در خیزش زن، زندگی، آزادی شاید بیشتر از همه قشرها توجه جلب میکرد از نظر اجتماعی و سیاسی، قشری که شاید تا پیش از اون به عنوان یک گروه معترض بزرگ در ایران شناخته نمیشد، ولی الان داریم میبینیم 65% از واجدان شرایطی که بار اول میتونن در انتخابات شرکت بکنن گفتن که رأی نخواهند داد. این به نظر من نکته بسیار برجسته‌ای بود در این نظرسنجی، ولی خب نکات دیگری هم بود، از جمله این که حتی گاهی اوقات یک تناقض‌هایی دیده میشد. مثلا وقتی 75% نه به جمهوری اسلامی میگن، اما از این 75% فقط 1/3شون اعتقاد دارن که اعتراض میتونه در واقع راهی برای تغییر شرایط سیاسی در ایران باشه. ولی خب به هر حال این نشون میده که مردم ایران از طرفی از اعتراض هم به نوعی ناامید شدن، همچنان به دنبال راه سوم هستن. این راه سوم و این شاید تردید، این ناامیدی به نظر من بخشی بود که در حتی در آماری که این نظر تنجی منتشر کرده دیده میشد. کسانی که میخوان از جمهوری اسلامی عبور بکنن، به براندازی اعتماد دارن. بالای 40% گفتن که به براندازی بدون قید شرط برای به عنوان هر پیش شرطی برای تغییر شرایط اعتقاد دارن. خب این آمار تکان دهنده ای، اما وقتی به روش تغییر میرسیم میبینیم که همچنان یک شاید تردید یا یک ندانمی در نظرسنجی وجود داره که راه مشخصی برای تغییر پیشنهاد نمی‌کنه از طرف مردم. متشکرم از توضیحاتتون. آسیه امینی، تحلیلگر مسائل اجتماعی از نروژ. ابراهیم رئیسی، رئیس جمهور ایران، امروز و در مراسم حکومتی 22 بهمن بدون هیچ اشاره‌ای به مشکلات اقتصادی مردم ادعا کرد در جمهوری اسلامی آزادی فکر، اندیشه و قلم وجود دارد و دیگر همچون گذشته کسی برای داشتن یک اعلامیه هفته‌ها شکنجه نمی‌شود. رئیسی همچنین مدعی وجود دموکراسی و جمهوریت حقیقی در ایران و حاکمیت رأی و اراده مردم در تمامی نهادهای حکومتی شد. و برخلاف اونچه مدعیان آزادی بیان می کنند، آزادی حقیقی در این کشور است و در این نظام. در این کشور رأی مردم محترم است. تمام نهادهای انقلاب اسلامی و نهادهای کشور برخواسته از رأی ملت. برای بررسی بیشتر همکارم مرتضی کاظمیان اینجا در استودیو همراه ما هستن. آقای کاظمیان، شنیدیم صحبت‌های رئیسی رو از دموکراسی در ایران گفته و اینکه کسی دیگه به خاطر یک اعلامیه بازداشت و شکنجه نمیشه. ارزیابی شما از این حرفا چی؟ این رئیس جمهوری که پیشینه سیاه حقوق بشری داره، یعنی حدود 4 دهه ابراهیم رئیسی به عنوان یکی از مقام‌های امنیتی قضایی جمهوری اسلامی مشارکت داشته در سرکوب گسترده و نقض حقوق بشر، به ویژه در اعدام‌های تابستان 67 که آیت الله منتظری در دیدار با اون هیئت متولی اعدام‌ها جنایت خوند رفتار اونها رو، و رئیسی یکی از کسانی بود که مشارکت داشت در اون فرایندها. خب این که رئیسی بیاد حالا ادعا کنه که کسی به خاطر اطلاعیه
و اعتراض دیگه مثل سابق شکنجه نمیشه، خب هیچ نسبتی نه تنها با واقعیت نداره بلکه به یک طنز تلخ شبیه، به ویژه در فاصله کمتر از چند ماه با سرکوب خونین معترضان در خیزش زن زندگی آزادی، در اعتراض هایی که نوجوانانی مثل ابوالفضل آدینه‌زادگان، مثل سیاوش محمودی، مثل نیکا، سارینا و خود مهسا اینها جان باختند. خیلی از این نوجوانان و دختران و پسران هدف گلوله‌های ساچمه‌ای قرار گرفتن، کشته شدن فقط به خاطر اینکه راهی خیابان شده بودند. هیچ اشاره‌ای نمی‌کنه به سرکوب گسترده معترضان به خاطر اینکه دیوارنویسی کرده بودند. این همه فیلمی که در رابطه با نحوه برخورد خشونتبار نیروهای انتظامی، نیروهای ویژه، نیروهای امنیتی، سپاه پاسداران با معترضان شد، اینها در شبکه‌های اجتماعی هنوز موجوده و رئیسی همه اینها رو نادیده میگیره. کسی که از دل یک انتخابات نمایشی و فرمایشی خارج شد و عنوان رئیس جمهور ایران رو یدک میکشه. و جالبه که علاوه بر این بحث آزادی، مدعی هم میشه در ایران جمهوریت وجود داره، همه نهادها مبتنی بر رأی مردم و دموکراسی هستن، در حالی که اشاره نمیکنه به اون روند برگزاری انتخابات در ایران که از جمله خودش رو در یکی از پایین‌ترین نرخ مشارکت از دل صندوق‌های رأی خارج کرد. آرای باطله بیشترین میزان در انتخابات 1400 بود، انتخابات رو شورای نگهبان و البته نهادهای امنیتی و خامنه‌ای به تعبیر مهندسی کردن و اشاره‌ای نمی‌کنه که وقتی شش فقیه منصوب خامنه‌ای دارن نامزدهای حتی مجلس خبرگان رهبری رو فیلتر می‌کنن و کسی مثل حسن روحانی حتی رأی میشه، کجای نهادهای حاکمیتی از دل انتخاب واقعی مردم خارج شدن؟ به خاطر این ادعاهای امروزش طبیعتاً هیچ نسبتی با واقعیت‌های جاری نداشت و گفتم بیشتر به طنز تلخ شبیه. بچه‌ها، این مواردی که بهش اشاره کردین چه نکات دیگه‌ای در صحبت‌های امروز رئیسی بود؟ بین خب یک سخنرانی کاملاً تبلیغاتی در یک مراسم حکومتی، اما اون چیزی که بیشتر آزاردهنده هست اینه که رئیسی در صحبت‌هاش هیچ اشاره‌ای به مشکلات اقتصادی و معیشتی مردم نکرد. گزارشی داد، یک سلسله‌ای از آمارها و ادعاها در رابطه با مثلا کاهش چشمگیر نرخ بیکاری در ایران، در حالی که اشاره نمی‌کنه چه جمعیت گسترده‌ای از فارغ التحصیلان دانشگاه اینا به دنبال کارن، جوانان، وضعیت اشتغال زنان چطوره و اساساً اینکه چقدر از جمعیت در واقع متقاضی کار در ایران غیر فعال شدن. اینکه اشاره نمی‌کنه شاخص فلاکت یعنی مجموع نرخ بیکاری و تورم در ایران در سطح منطقه در چه موقعیتی، شاخص اول هستش، نرخ تورم در ایران جز بالاترین نرخ‌ها در جهان هستش و در مجموع هیچ اشاره‌ای به مشکلات مردم نکرد، الا اینکه از اینها دوباره خواست همون ادعای همیشگیش رو تکرار کرد که اون قطار پیشرفت داره به سرعت حرکت میکنه و مردم فقط بیان همراه بشن با این قطار پیشرفت که طبیعتاً برای مردم مابعدی جز کوچکتر شدن سفره‌های اونها و فشار بیشتر اقتصادی نداره. متشکرم از توضیحاتتون مرتضی کاظمیان، اینجا همراه ما بود. شهروندان معترض به جمهوری اسلامی دیشب در تهران و شماری دیگر از شهرهای ایران علیه خامنه‌ای و حکومت شعار دادند. ستاد برگزاری مراسم حکومتی سالگرد پیروزی انقلاب 57 از مردم خواسته بود در شب 22 بهمن شعار الله اکبر سر دهند. درود. یک شب قبل از 22 بهمن تهران شهرک نفت، به جز صدای مرگ بر خامنه‌ای و لعنت بر خمینی چیز دیگه‌ای نمیتونید بشنوید. انگار نه انگار یه شب قبل از جشن یکی از سالگردهای انقلاب اسلامی هستش. تمام شدید. بسیجی، سپاهی، داعش ما شمایی.
همزمان با برگزاری مراسم حکومتی 22 بهمن در ایران، بینندگان ایران اینترنشنال از شهرهای مختلف کشور با ارسال تصاویر و ویدیوهایی از چگونگی برگزاری این مراسم گزارش دادند. ویدیوهایی ببینیم که شهروندان از صادقیه تهران، اسلامشهر و گیلان برای ما فرستادند. جمعیت میلیونی در راهپیمایی 22 بهمن 22 بهمن 1402 شعار ملت ماست. کلن پنج نفر شعار ملت ماست. اینجا مهدی اسلام شهر. فریاد هر ارتشی ده نفرن. فریاد هر ارتشی کلن ده نفر. شهر سپاهی صدای بهمن شهر سپاهی. بیست و دو بهمن شهرستان ما تقریبا 10,000 تا 12,000 نفر جمعیت داره. این جمعیتی که اومدن تظاهرات، بیشتریاشون بچه و خردسال، الباقی هم حقوق بگیر. نه به جمهوری اسلامی. امروز 22 ذی‌الحجه 1442 مشهد از دانش آموزان استفاده کردم برای راهپیمایی 22 ذی‌الحجه و میدونم که مردم استقبال نمی کنم، مجبورن از این دانش آموزان استفاده کنن. ما هم که داریم صبح میریم سر کار، خدا لعنت کنه رژیم آخوندی رو، انشاءالله سقوط کنه. خبرگزاری مهر وابسته به سازمان تبلیغات اسلامی با انتشار عکسهایی از حضور شماری از زنان بدون رعایت حجاب اجباری در مراسم حکومتی 22 بهمن گزارش داده و مدعی شد همه ایرانیان پای کار انقلاب و نظام هستند. این خبرگزاری همچنین عکسهایی از زنان با حجاب و نقاب روی صورت منتشر کرده. برخی کاربران در رسانه‌های اجتماعی با بازنشر این عکس‌ها از تبلیغات حکومتی انتقاد کرده و از تناقض‌ها در جمهوری اسلامی نوشتند. خبرگزاری تسلیم وابسته به سپاه پاسداران هم عکس‌هایی از غرفه‌های فوتبال دستی، پینگ پونگ و طناب‌کشی در مسیر راهپیمایی 22 بهمن در تهران منتشر کرده. این در حالی است که تصاویر نشان می‌دهد از این غرفه‌های مختلف مخصوص بازی و تفریح هم در راهپیمایی 22 بهمن استقبال نشده. فروغ کنعانی پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت همراه ما هستند. خانم کنعانی، جمهوری اسلامی تلاش زیادی کرده که راهپیمایی 22 بهمن گسترده برگزار بشه. چقدر فکر میکنید که در این امر موفق بود؟ آیا تونست مردم عادی رو به خیابون بیاره؟ بر شما فکر میکنم گزارشات شما به خوبی پاسخ این سوال رو داد. ما در تصاویری که میبینیم که در شهرستان ها و در هر جایی که حالا زور حکومت چندان نچربیده، نه طبیعتا مردم نمیاد. بابت این قضیه هم گواه ما این هست که به هر حال این حکومت مشروعیت خودش رو مدت هاست که از دست داده. شما در حال حاضر واقعا چند تا حکومت میبینید که اینقدر مدعی دموکراسی باشه، سخنرانی های رئیس جمهور جمهوری اسلامی رو گوش بده، این همه ادعا داشته باشه، معتقد باشه که همه چیز بسیار عالی داره پیش میره، اما همزمان حداقل 8 میلیون دیاسپورا به صورت فعال در حال نمیدونم درخواست این باشن که یکی از موثرترین سازماناش که مثل همین سپاه پاسدارانش در لیست تروریستی قرار بگیره، نمیدونم سفراش اخراج بشن و بیش از یک سال و نیم تقریبا هر هفته یک تجمع اعتراضی خلاصه در یک گوشه دنیا علیمون برگزار بشه. حالا در داخل ایران هم که برگردید نگاه کنید، تجمعات سنفی، اعتراضات، نوشته های سوشال مدیا و از همه مهمتر خود احکام قضایی که علیه این مردم صادر میشه به خوبی از اعدام ها بگیرید تا حبس های طولانی مدت داره مشروعیت این نظام رو نشون میده. نه، این حکومت مشروعیتی نداره. همین چند نفری هم که شرکت کردن یا بچه مدرسه ها بودن یا کسانی که به هر حال مزد بگیر این حکومت هستن یا خب گمراه سیاسی در هر جامعه ای وجود داره، طبیعتا در جامعه ایران هم تعدادی هستن که فکر میکنن داوود خان جمهوری اسلامی یک حکومتیه که قابل اعتماده، هیچ اشکالی نداره، ما با این اقلیت هم
به هر حال مجبوریم سر و کله بزنیم و خب هستن، اما این به گواه شعارهایی که نشون دادید و از همه مهمتر تصاویری که دیگه واقعیت جامعه است از طرف مردم هم اومده، هیچ مشروعیتی برای نظام نمیاره. اینها در واقع همون اصطلاح معروف سیرک حکومتی فقط میتونه در موردشون صدق کنه در این شرایط. تصاویری هم از زنان بدون حجاب اجباری بچه مدرسه ها در خبرگزاری های مختلف منتشر شده، در حالی که حکومت میبینیم شدیدترین برخورد ها رو با زنان مخالف حجاب اجباری داشته. حضور این زنان در راهپیمایی رو چطور ارزیابی میکنید؟ این هم حربه جدیدی نیست سرکار خانم. مدت هاست که جمهوری اسلامی یک چنین رفتاری داره و در سالهایی که ما حالا در این چند سالی به خصوص در سوشال مدیا فعالیت ها وجود داشته، هر سال می دیدیم که یه عده مثلا آقایون با کراوات، با کت‌شلوارهای عجیب و غریب، با رفتارهای خیلی کارناوال طور و از همه جالبتر زنانی که ناگهان بی حجاب میشن و هیچ کس باشون کار نداره. انگار نه انگار که در همین جامعه مهسا امینی رو به بهانه مو به کشتن دادن، به قتل رسوندن و از همه مهمتر چقدر زن آزاده و آزاده منش داریم که به خاطر چنین احکامی هر روز دارن آسیب میبینند، از ضبط ماشین ها و وسایل نقلیه شون بگیرید تا آزارهایی مثل شلاق، مثل زندان، مثل جریمه های نقدی. این در واقع همون پروپاگاندای معروفی هستش که شما در خیلی از کشورهای تحت دیکتاتوری های تمامیت خواه میبینید و جمهوری اسلامی هم طبیعتاً خوب درس گرفته و خوب درس پس میده. اما واقعیتش نه مشروعیت این نظام برای این مردم با این فیلم ها و این ادا اصول ها تغییر میکنه یا به دست میاد. حکومتی که در قعر اقتصادی قرار داره، حکومتی که جنگ افروز، نفرت فراکن، تفرقه اندازه و از همه مهمتر جنایتکار و تروریسته، حالا اینکه دو تا زن حکومتی که قبلا ما میدونیم همشون هماهنگ شده با بی حجاب، موهای رنگ شده یا هر چیزی میان، این در واقع نشون نمیده که ما با یک حکومت سالم طرفیم. این رو حتی دنیا دیگه الان میدونه. یک سال و نیم ما فریاد میزنیم و خبر خوبینه. تمام سیاستمداران خارجی منتظرن که خیزش انقلابی ما از حالت رکود بر بیاد و در واقع دوباره به مرحله خیابان برگرده و مطمئن باشید که اون موقع دنیا هم مجددا حمایتش رو از مردم ایران نشون خواهد داشت، برای اینکه این چیزی هست که مردم میخوان و حکومت‌ها میدونن که خواسته مردم همیشه ارجح است به خواسته دولت‌های تروریست دیکتاتوری. بسیار متشکرم از توضیحاتتون. فروغ کنعانی، پژوهشگر و کنشگر اجتماعی از فرانکفورت. همزمان با 45مین سالگرد انقلاب 57، نمایشگاه عکسی با عنوان سقوط یک بهشت در شهر پرس استرالیا برگزار شده. ویدیویی ببینیم درباره این نمایشگاه که شامل 120 قطع عکس از نظام شاهنشاهی و نیز نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی است. نمایشگاه سقوط یک بهشت به مناسبت 45مین سالگرد 22 بهمن 57 و برآمدن جمهوری اسلامی جهنمی در شهر پرت استرالیا. ممنون از اینکه همچنان همراه ایران اینترنشنال هستید. نگاهی دوباره داشته باشیم به مهمترین خبرهای روز. نظرسنجی گمان درباره نگرش ایرانیان به انتخابات. 77% مردم در انتخابات شرکت نمی کنند. 75% شهروندان به جمهوری اسلامی نمی گویند. شعارهای شبانه همزمان با مراسم حکومتی 22 بهمن، شهروندان معترض علیه جمهوری اسلامی و خامنه ای شعار دادند. همزمان با 45مین سالگرد انقلاب 1357، دولت آمریکا حمایت خود را از مبارزه مردم با جمهوری اسلامی برای آینده آزاد اعلام کرد. معاون نماینده ویژه آمریکا در امور ایران در پیامی به ملت ایران، جمهوری اسلامی را رژیمی فاسد و مستقر بر پایه ترس،
خشونت و ظلم توصیف کرد. آبرام پیلی تاکید کرده آمریکا به افشای نقض حقوق بشر در ایران و مقابله با ناقضان آن در جمهوری اسلامی ادامه می‌دهد. 45 سال پیش در چنین روزی انقلاب ایران منجر به استقرار رژیمی بر پایه ترس، خشونت و ظلم گردید. نقض آشکار حقوق بشر علیه مخالفان، روزنامه نگاران، هنرمندان و اقلیت‌ها به صورت روزانه ادامه دارد. و رژیم به جای تأمین نیازهای مردم، پول آنها را به روش‌های عاری از هر گونه اهداف صلح‌آمیز معتبر صرف گسترش برنامه هسته‌ای خود کرده، به بی‌ثباتی در سراسر منطقه دامن زده، موجب گسترش سلاح‌های خطرناک در مکان‌هایی چون روسیه گشته و تجارت بین‌المللی را مختل نموده است. جمهوری اسلامی به جای ترویج صلح و رفاه برای ایران و منطقه، به اعمال خشونت و فساد در داخل و خارج از کشور پرداخته است. جمهوری اسلامی به دلیل انتخاب‌های خود هرگز در صحنه جهانی به اندازه امروز منزوی نبوده است. در حالی که مردم ایران در برابر نظامی که آنها را سانسور، دستگیر، شکنجه و اعدام می‌کند، شجاعت و مقاومت نشان دادند. جای تعجب نیست که جوانان آینده‌ای برای خود در ایران تحت اداره جمهوری اسلامی نمی‌بینند. جوانانی که امکان آن را دارند مهاجرت می‌کنند. آنها به جای ایران در کشورهای دیگر کسب و کار راه انداخته و تشکیل خانواده می‌دهند. و بنابراین ما به مردم ایران می‌گوییم ایالات متحده به حمایت از شما در مبارزه برای آینده آزاد و دموکراتیک ادامه خواهد داد. ما به افشای موارد نقض حقوق بشر توسط رژیم و مقابله با ناقضان این حقوق ادامه خواهیم داد، از جمله در سازمان ملل متحد، جایی که ما مسئولیت حذف ایران از کمیسیون وضعیت زنان سازمان ملل را بر عهده گرفتیم. ما همچنان به ارائه ابزارهای جهت دسترسی به اینترنت بدون سانسور که شما برای دفاع از آینده خود به آن نیاز دارید ادامه خواهیم داد و ما به همکاری با شرکای خود جهت مقابله با حمایت رژیم از تروریسم در سراسر خاورمیانه ادامه خواهیم داد. حمایت آنها از تروریسم فقط به هزینه شما مردم تمام می شود. رضا طالبی روزنامه‌نگار در واکنش به پیام معاون نماینده ویژه آمریکا در امور ایران میگوید در دوران استیصال دولت جو بایدن، دولت آمریکا موضوع حقوق بشر در ایران را فراموش کرده. الان برنامه‌ای که امروز توسط ایشون اعلام شد، برنامه‌ای است که در طی 45 سال گذشته توسط ایالات متحده علیه حمایت‌های جمهوری اسلامی ایران از سرکوب و یا تبعیض‌هایی که در درون کشور داره انجام میشه دیده میشه. امروز در دوران استیصال آقای بایدن ما چیزی جز همین برنامه‌هایی که قبلاً در اعتراضات که در داخل کشور هم انجام شد بود شاهدش بودیم ندیدیم. آنچه که مشخصه سیاست اعلامی و اعمالی ایالات متحده متاسفانه در راستای مقابله با تهدیدهای جمهوری اسلامی ایران به نوعی مسئله حقوق بشر رو نه تنها فراموش کرده، بلکه بعضا از اون به عنوان ابزاری برای ادامه این سیاست‌های خودش استفاده می‌کنه. متاسفانه جمهوری اسلامی با سوء استفاده از این ضعف ایالات متحده در مورد محدود کردن توسعه طلبی‌ها چه در داخل کشور و چه در خارج کشور به سرکوب مردم خود، تبعیض و آنچه که امروز ما شاهد اون هستیم که به عنوان سالگرد پیروزی انقلاب خودش داره بهش رقم میزنه ادامه میدیم. این پیغام رو که ادامه همون پیغامهای خودش در جشن شب یلدا و چلس رو من میبینم که به صورت بسیار شوخیوار و خارج از صمیمیت داره اعلام میکنه. کجاست این اینترنتی که ایالات متحده وعده داد؟ کجاست این اهرم‌های اشاری که جمهوری اسلامی ایران رو امروزی که ما داریم میبینیم که داره آمار زندانی ها، آمار دستگیری ها رو افزایش میده، آمار اعدام ها افزایش پیدا کرده؟ کجاست این اهرم های فشاری؟ ایرانیان واشنگتن دی سی روز شنبه در اعتراض به تداوم اعدام ها و سیاست های سرکوبگرانی حکومت ایران تجمع اعتراضی برگزار کردند. در این اعتراض گروه های مختلف از جمله فعالان سیاسی و هنرمندان در کنار مردم از محل بنای یادبود جنگ جهانی دوم تا کاخ سفید راه پیمایی کردند. گزارشی ببینیم در همین رابطه از اردوان روزبه. جمهوری اسلامی نابود باید کردند. جمهوری اسلامی نابود باید کردند. جمهوری اسلامی نابود باید کردند.
امروز شنبه در آستانه 22 بهمن، اما استقبالی به نحو دیگر، شاید متفاوت‌تر از سالگرد اتفاقی در ایران افتاده. گروهی از ایرانیان در محل یادمان جنگ جهانی دوم در واشنگتن دی سی تجمع کردند. اونها در مورد این حرف میزنن، اتفاقاتی که اینجا افتاده برای کسانی که زندانی هستند، برای کسانی که در ایران در اسارتن. ما بایستی صدای آذربایجان باشیم، صدای کردستان باشیم، صدای بلوچستان باشیم، صدای ترکمن صحرا باشیم، صدای نسل خاکستری باشیم، صدای کسایی باشیم که نتونستن اعتراض بکنن. و وظیفه ما این هست که با وجود تمام سختی‌هایی که در زندگی در خارج از کشور داره، بتونیم صدای هموطنان خودمون در داخل ایران باشیم و اونها هم بدونن که اعتراضات رو هموطنانشون ادامه میدند و ما این راه رو ادامه خواهیم داد. NSG ایران برای دومین ساله که همزمان با سالگرد 20 بهمن که جمهوری اسلامی سعی میکنه نشون بده به جهان که حمایت مردم رو داره، اونا رو پشت خودش داره، تصمیم داشته که این فراخوان رو بده که همزمان پیامی رو مخابره بکنه که نه به جمهوری اسلامی. برای اینکه این یه مبارزه است، اونها از امکانات و منابع خودشون استفاده میکنن، ایرانی ها هم داخل و خارج هر جا که میتونن از امکانات، تجربه و دانش استفاده میکنن تا به مبارزه علیه جمهوری اسلامی ادامه بدن. تنها راه آزادی ما همدلی و اتحاد ماه، برای که هم باید به حکومت جمهوری اسلامی نشون بدیم که ما با هم هستیم و هم به جهان باید نشون بدیم که به عنوان ایرانیان خارج از کشور همچنان ما متحد هستیم و از ایرانیان داخل از ایران حمایت میکنیم. انقلاب زن، زندگی، آزادی همچنان در جریان زنده است و تا پیروزی نمیشینیم. اینجا کاخ سفید در پایتخت ایالات متحده آمریکا، تظاهراتی که امروز ایرانیان از محل بنای یادبود کشته شدگان جنگ جهانی دوم آغاز کرده بودند به اینجا رسید. معترضین با حمل تصاویر کشته شدگان، اعتراضات مردمی و همچنین شعارهایی که نشان دهنده اعتراضات مردم در داخل ایران هستش، بار دیگه به سیاستمداران آمریکایی اعلام می‌کنند که اونها نیاز دارند که سیاستمداران خارجی شفاف با جمهوری اسلامی برخورد کنند، چرا که بزرگترین دشمن مردم ایران یعنی حکومت جمهوری اسلامی امروز ناامن کننده منطقه خاورمیانه هستش. من اردوان روزبه و اینجا واشنگتن دی سی. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، مادر سپهر مقصودی از کشته شدگان خیزش مهسا در پی عوارض روانی ناشی از کشته شدن پسرش درگذشته است. بر اساس این گزارش، هایده مؤمنی بیدزرد پس از کشته شدن پسرش به دلیل فشارهای عاطفی به بیماری اعصاب و روان دچار شده و پس از یک دوره طولانی بستری در بیمارستان دیروز جان باخته است. مراسم خاکسپاری این مادر دادخواه امروز در ایذه برگزار می شود. هایده مؤمنی مادر سپهر مقصودی نوجوان 14 ساله‌ای بود که آبان ماه سال گذشته در ایذه با شلیک نیروهای امنیتی کشته شد. در فایل صوتی اختصاصی رسیده به ایران اینترنشنال، یکی از نزدیکان هایده مؤمنی درباره علت درگذشت این مادر دادخواه توضیح می‌دهد. یکی از نزدیکان هایده طاهری بیدزردی، مادر سپهر مقصودی که پارسال توی اعتراضات 25 آبان ایزه کشته شد 1401، مادرش به خاطر خامنه‌ای، به خاطر اینکه پسرش رو کشت، مشکل اعصاب و روان شدید پیدا کرد، یک ماه توی بیمارستان اصفهان بستری بود. این صدای منو به مردم برسونید. مادر سپهر یک ماه
بستری بود، قرص‌های اعصاب قوی می‌خورد. این یک سال و سه ماه عزادار بود، عزادار پسری که 14 سالش بود و خامنه ای ازش گرفت بیدلیل. این قرص‌ها قد قوی بودن که متوجه درد درونیش نمی‌شد. بیماری نزدیک 6 ماه سرماخوردگی گرفته بود و فکر میکرد این سرماخوردگیه. نگید که کیسه صفرای این آدم نشتی پیدا کرده، این مادر نشتی پیدا کرده و نمیدونسته به خاطر قرصهای اعصاب قوی که میخورده. 44 سالش بوده. این دیوید کامرون وزیر خارجه بریتانیا درباره حمله اسرائیل به رفح به شدت ابراز نگرانی و بر ضرورت آتش‌بس دائمی و پایدار در منطقه تاکید کرد. مصر هم هشدار داده حمله اسرائیل به رفح ممکن است به تعلیق پیمان صلح این کشور با اسرائیل منجر شود. عربستان سعودی هم از پیامدهای بسیار خطرناک حمله اسرائیل به رفح گفته و خواستار نشست فوری شورای امنیت سازمان ملل برای جلوگیری از وقوع فاجعه انسانی در جنوب نوار غزه شد. همزمان با افزایش نگرانی‌ها و هشدارهای جهانی درباره حمله اسرائیل به رفح در جنوب نوار غزه، بنیامین نتانیاهو تأکید کرد عملیات ارتش اسرائیل علیه حماس در این منطقه حتما انجام خواهد شد. نتانیاهو در مصاحبه‌ای با ABC گفت پیش از حمله ارتش اسرائیل به رفح مسیرهای امنی برای خروج غیر نظامیان از این شهر ایجاد خواهد شد. او خاطر نشان کرد کسانی که میگویند اسرائیل تحت هیچ شرایطی نباید وارد رفح شود، در حقیقت میگویند اسرائیل باید بازنده این جنگ باشد و حماس باید در رفح باقی بماند. همزمان ارتش اسرائیل از کشف یک تونل زیرزمینی 700 متری حماس زیر ساختمان آژانس امدادرسانی سازمان ملل برای آوارگان فلسطینی در نوار غزه خبر داد. بر اساس گزارش ارتش اسرائیل و تصاویری که خبرنگاران منتشر کردند، در این تونل تعدادی سرور کامپیوتری، یک مرکز برق‌رسانی با باتری صنعتی و نیز محلی برای زندگی اعضای حماس وجود دارد. رئیس آژانس امدادرسانی سازمان ملل برای آوارگان فلسطینی درباره وجود تونل زیر ساختمان این نهاد ابراز بی اطلاعی کرده است. برای بررسی بیشتر این اخبار همکارم اشکان صفایی از اورشلیم همراه ماست. اشکان، از صحبت‌های دیشب نتانیاهو و همینطور خبرها درباره کشف تونل حماس زیر ساختمان آن را بیشتر از تو بشنویم. بله، خب نتانیاهو دیشب با شبکه تلویزیونی ABC صحبت کرده. بامداد امروز بخش کوچکی از این مصاحبه پخش شده، قرار هست کامل اون امشب به وقت آمریکای شمالی در واقع پخش بشه. شاید مهمترین نکته‌ای که در این مصاحبه نتانیاهو گفته همین جمله باشه که اونهایی که میگن که اسرائیل نباید عملیات در رفح انجام بده تحت هیچ شرایطی، دارن میگن که اسرائیل باید این جنگ رو ببازه. یعنی او در واقع داره میگه عدم انجام عملیات در رفح به معنای شکست اسرائیل در جنگ با حماس هست، موضوعی که در روزهای گذشته به اشکال دیگری هم به اون اشاره کرده بود. نتانیاهو وقتی که ازش پرسیدن که خب این غیر نظامیان نوار غزه که تو میگی براشون یک راهی ایجاد خواهی کرد، یعنی در واقع اسرائیل براشون یک راهی ایجاد خواهد کرد که بتونن با امنیت از رفح خارج بشن پیش از عملیات گسترده ارتش، اونها به کجا خواهند رفت؟ گفت که در این زمینه در واقع برنامه ریزی برای این موضوع هنوز ادامه داره. به نظر میاد که هنوز ارتش اسرائیل و دستگاه اطلاعاتی دقیقاً این موضوع رو مشخص نکردن. از طرف دیگه واکنش ها به این عملیاتی که هنوز انجام نشده هم ادامه داره، از اتحادیه اروپا گرفته تا بریتانیا و هلند ابراز نگرانی کردن. حماس ساعتی پیش دوباره یک بیانیه‌ای منتشر کرد بعد از بیانیه دیروزش و گفته که انجام عملیات ارتش اسرائیل در رفح به معنای پایان هر گونه مذاکره برای آزادی گروگان‌ها خواهد بود. اما از اون طرف رادیوی ارتش اسرائیل میگه که مصر در واقع به اورشلیم گفته که اگر این عملیات انجام بشه، مادامی که
در واقع کشتاری در بین غیر نظامیان فلسطینی صورت نگیره، مصر هیچ در واقع عملا سعی نخواهد کرد که مشکلی برای این عملیات ایجاد بکنه، هرچند که همچنان به صورت کلامی اون رو به شدت محکوم خواهد کرد. اما بریم بر سر تونلی که کشف شده، تونلی که وزیر دفاع اسرائیل یوآف گالانت ساعتی پیش اون رو قلب تپنده حماس در واقع توصیف کرد و گفت که این اطلاعاتی که در این سرورها بوده در واقع نقطه قوت حماس بوده، اما الان همه این اطلاعات به دست اسرائیل افتاده و این نقطه قوت به نقطه ضعف این گروه مبدل شده. تونلی که تقریبا 20 متر زیر زمین بوده، دقیقاً بخش اصلیش زیر ساختمان مرکزی آنروا بوده در شهر غزه، در یکی از محلات اعیان نشین این شهر، و به گفته مقامات اسرائیلی حماس این بخش از در واقع تونل رو که دستگاه اطلاعاتیش و ارتباطاتی اصلیش بودن رو در اونجا ساخته زیر ساختمان آنروا، برای اینکه مطمئن بوده اسرائیل به ویژه از طریق هوا به اون حمله نخواهد کرد. متشکرم. اشکان صفایی از اورشلیم همراه ما بودیم. تصاویر رسیده به ایران اینترنشنال نشان می‌دهد شماری از ایرانیان مقیم شهر سیدنی در استرالیا همراه با شهروندان اسرائیلی مقیم این کشور با برگزاری راهپیمایی اعتراض خود را نسبت به جمهوری اسلامی در 45مین سالگرد انقلاب 57 اعلام کردند. سپاس از همراهی شما تا اینجا. رأس ساعت 15 به وقت تهران، ریحان فلاح با یک مجموعه خبری دیگر همراه شما خواهد بود. وقت شما باشه.